اکثر مردم سال 2001 رو به خاطر تراژدی 11 سپتامبر به یاد میارن. اما درست 3 ماه قبل از اون حادثه یک قتلی اتفاق افتاد که باعث شد تغییرات خیلی زیادی توی سیستم درمانی سلامت روان آمریکا به وجود بیاد. ماجرای شوکه کننده‌ای که امروز می‌خوایم بشنویم یک جنایتی بود که میشد کاملا جلوش رو گرفت، قابل پیشگیری بود و به خاطر اشتباهات خیلی زیاد روانپزشک‌ها، باورهای اشتباه و غلط مذهبی و سهل‌انگاری و غفلت اطرافیان اتفاق افتاد. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آپلود شدن ویدیوها و پرونده های جدید داغ مطلع شید. پرونده امروز توی آمریکا اتفاق میفته، همونطوری که در اینترو گفتیم، و بریم تا با یکی از شخصیت‌های اصلی پرونده آشنا شیم. خانومی به نام اندریا پیایتس که مادر 5 بچه بود و بعد از تولد 4مین فرزندش لوک توی جون 1999 به یک فروپاشی روانی رسید. اندریا به مدت 2 سال تحت درمان قرار گرفت و تشخیصی که روانپزشکا داده بودن این بود که اندریا دچار افسردگی پس از زایمان شده و در کنارش نشونه‌هایی از توهم و هذیان هم داشت. اندریا یک خانم مذهبی افراطی بود و خودش رو به طور 100% پایبند به یه سری آداب اجتماعی مذهبی سختگیرانه کرده بود. همسر اندریا اسمش راسل بود. راسل به جای اینکه سلامتی و امنیت خانواده‌اش رو اولویت قرار بده، بیشتر به فکر این بود که خانواده‌اش رو بزرگتر کنه و فرزندهای بیشتری داشته باشن. با تشویق راسل، اندریا مصرف داروهاشو قطع کرد. مدیکیشن تنها چیزی بود که اون رو به ریالیتی کانکت می‌کرد. و اندریا توی چشم همه، در حالی که قبل از تمام این اتفاقا یک پرستار زحمتکش، یک مادر، یک پارتنر مهربون بود، الان درگیر مشکلات بسیار زیاد روانی شده بود. بریم به 18 جون سال 1999. 18 یکی از روزایی بود که اندریا به فروپاشی روانی میرسه. اندریا بعد از اقدام به خودزنی به بیمارستان روانی منتقل میشه. مددکار اجتماعی که مسئول کیس اندریا بود ترتیب یک جلسه مشاوره با اندریا و همسرش راسل رو میده. درسته که مددکار اجتماعی مدرکی در زمینه روانپزشکی نداشت، اما همون ابتدا که اندریا رو دید، رفتارش رو دید، حرفهاش رو شنید، خیلی راحت فهمید که این بیمار اصلا در شرایط روانی خوبی به سر نمیبره، چون زندگیش واقعا افتضاحه. حالا این حرفا چی بود؟ اندریا به این مددکار میگه که خودش با همسرش با 4 بچه کم سن و سال داخل یک اتوبوس کوچیک به مساحت 350 فوت دارن زندگی میکنن. از اون طرف راسل توی صحبتاش حرف عجیبی زد. به این مددکار اجتماعی گفتش که یکی از بچه‌هاشون، پسر 3 سالشون، عادت داره همیشه توی خونه با ابزارالات الکتریکی بازی کنه. یه حالتی که مثلا خیلی این موضوع چیز عادیه و انگار نه انگار که بعضی از این ابزارها برای یک کودک 3 ساله میتونه واقعا خطرناک باشه. بعد از شنیدن حرفهای اندریا و راسل، این مددکار اجتماعی دست به کار شد که هر کاری از دستش برمیاد انجام بده تا فقط بتونه از این مادر و بچه ها و حتی راسل محافظت کنه. به نظرش این مادر و پدر تو شرایط روانی خوبی نبود و به عنوان مادر و پدر نمیتونستن خیلی خوب از بچه ها محافظت کنن یا سرپرست های خوبی باشن. یک ریپورتی برای مؤسسه حفاظت از کودکان، حقوق کودکان میزنه. بعد از مدتی این سازمان جواب میده و جوابش این بودش که چون مدارک کافی برای چیزهایی که گفتی نداری و نمیشه که خیلی 100% اثبات کرد که این خانواده دچار غفلت از بچه هاشون شدن، ما دیگه نمیتونیم اقدام خاصی بکنیم. خب
این جواب، این پاسخ خیلی ناامید کننده است، ولی این مددکار اجتماعی نمیخواست بیخیال شه. این مددکار اجتماعی مجدد یک نامه دیگه میفرسته برای این سازمان. پشت این نامه این موضوع رو اتچ میکنه که این نامه بسیار مهمه و باید به پرونده اندریا اهمیت داده شه، یه همچین حالتی. این نامه دیگه هیچ وقت پیدا نشد تا روزی که یک حادثه ای اتفاق میافته و ما جلوتر بهش میپردازیم. این مددکار اجتماعی هم یک خانومی بود به نام نورما توریک که میشه گفت در این پرونده تنها کسی بود که به این خانواده خیلی اهمیت داد، که به شرایطشون ریز شد، دقت کرد، رد فلگز ها رو جدی گرفت و تمام تلاشش این بود که به سازمان حمایت از حقوق کودکان چنگ بزنه، دست به دامنشون شه و ازشون بخواد که بابا این خانواده به یک کمکی نیاز دارن. چهارشنبه 18 آگوست سال 1999 هوا توی شهر هیوستن تگزاس خیلی گرم بود. این کاپل توی مسیر رفتن به آفیس یک دکتری بودن به اسم دکتر آیلین استار برنچ. این دکتر اندریا بود. اندریا داشت از یک منتال بریک داون اخیرش ریکاور می شد. فقط 9 روز از مرخص شدن اندریا از بیمارستان روانی گذشته بود و حالا داشتن برمیگشتن خونه. اینجای پرونده این دومین باریه که توی 4 هفته گذشته اندریا توی بیمارستان روانی بستری شده. به گفته این خانم دکتر استار برنچ، اندریا افسردگی پس از زایمان داشت و توی تشخیص واقعیت از خیال مشکل داشت، عاجز بود، نمیتونست حقیقت رو از خیال تشخیص بده و برعکس. قبلتر توی بیمارستان روانی اندریا رو با افسردگی تشخیص داده بودن و بهش یه سری داروهای ضد افسردگی و خواب داده بودن، ولی هیچ کدوم از این داروها به بهبود وضعیت اندریا کمک نکردن. به خاطر اینکه دومین باری بود که اندریا خودزنی شدید کرده بود، دکتر داروهای قوی تری تجویز کرد. داروهایی که تزریق کردنی بودن و خب خیلی سنگین تر از داروهای قبلی بود. اما این داروها جواب بود دیگه. یکی از این داروها برای درمان بیماری‌های روانی زیاد از جمله دیپرشن، حالات مانیا توی بیماران 2 قطبی و یا حتی اسکیزوفرنی استفاده میشه. و خب من به خاطر قوانین یوتیوب نمیتونم اسامی رو در اختیارتون بذارم، ولی دارم توضیحشون میدم. یعنی میخوام بگم داروها واقعا داروهای خیلی قویه و توی شرایط استثنایی و خاص و حاد به بیمارها داده میشه. اندریا یه مدت این داروها رو مصرف میکنه و راسل همسرش میبینه که تغییرات واقعا چشمگیری توی اندریا به وجود اومده و بارها با دکتر اندریا تماس میگیره. به دکترش میگه که من احساس میکنم همسر من رو به هم برگردوندی، تو درمانش نکردی، تو معجزه انجام دادی با اندریا. یعنی انقدر این داروها داشت جواب خوبی روی این زن میداد. برسیم به 18 آگوست سال 1999. یک میتینگیه که اندریا با دکترش داره و خب این میتینگ اونجوری که باید انتظار میرفت پیش بره پیش نمیره. چرا؟ چون توی این میتینگ اندریا و راسل به دکتر اندریا میگن که ما تصمیم داریم یک فرزند دیگه‌ای بیاریم. در واقع تصمیم داریم فرزندهای دیگه‌ای بیاریم و الان داریم به فرزند 5 فکر میکنیم. خب خیلی این حرف عجیبیه با توجه به شرایطی که آلردی این خانواده دارن. ببینید همسر اندریا اینجوری بود که داری چند هفته چند ماه قرص میخوری، حالت بهتر شده، الان اوضاع بهبود پیدا کرده، اوکی بیا یه بچه دیگه بیاریم. حالتی که انگار اندریا اصلا یک ماشین جوجه کشیه و هیچ اهمیتی نداره که هر بار زایمان چقدر میتونه حال روانی این زن رو بدتر کنه. دکتر تلاش میکنه خیلی با صبر و حوصله به این زوج توضیح بده که ببینید به لحاظ علمی و روانپزشکی واقعا صحیح نیست که شما با این شرایطی که دارید الان بخواید دوباره بچه دار بشید. اگر که اندریا یک بچه دیگه به دنیا بیاره مجدد بیماریش عود میکنه، مجدد حالش بد میشه و شاید دیگه حتی این قرص هایی هم که تا الان اثر کرده بود نتونه روش خیلی تأثیری مثل گذشته رو داشته باشه.
توی این پوینتی که ما هستیم، توی این خط زمانی، اندریا 2 بار اقدام به خودکشی کرده و موفق نشده، چندین و چند بار خودزنی کرده و حالا شما تصمیم گرفتید که مجدد بچه دار شید، فرزند 5متون رو به دنیا بیارید. اینجا یه صحبت دکتر که میرسه و دکترش داشت اشاره میکرد به این که اندریا چند بار اقدام به خودکشی کرده. اندریا میگه که دلیل اقدام به خودکشی های من این بودش که من میترسیدم به کسی آسیب بزنم. پس فکر کردم بهتر اینه که جون خودم رو بگیرم به جای اینکه به کسی، به اطرافیانم، به عزیزانم آسیبی وارد کنم. افسردگی بعد از زایمان و روانپریشی اندریا انقدر شدید شده بود که مجدد به مدت 26 روز توی یک بیمارستان بستری شد، بیمارستان روانی. راسل میگفت از اینکه همسرش مصرف داروها رو متوقف کرده خوشحال نیست، ولی به نظرش اندریا اوکی، خب برای اینکه مجدد بچه دارشان باید مصرف داروها رو قطع میکرد. متن گزارشی که دکتر استاربرنچ از اون میتینگ نوشت رو براتون یه تیکش رو میخونم. نوشته بود که ظاهراً بیمار و همسرش میخوان تا جایی که ممکنه توی زندگیشون فرزندهای بیشتری داشته باشن، ولی این تصمیم قطعاً باعث افسردگی خواهد شد. توی آخرین میتینگ اندریا با دکترش توی 12 جون سال 2000 دکتر نوشت بیمار میخواد مصرف داروهاش قطع بشه مگر اینکه علائم بیماری بروز داده بشه. همسرش هم موافقه. این کار رو هم میکنن، داروها رو کامل قطع میکنن و مدتی بعد که باز دکترش رو میبینه، اندریا به لحاظ منتالی به جایی رسیده بود که تمام مدت داشت دست به کارهای خشونت آمیز میزد یا تصمیمهای خطرناک میگرفت. اما قبل از ادامه ماجرا بریم و گذشته این زن رو با هم مرور کنیم تا درک عمیق‌تری از داستان داشته باشیم، چون اندریا از ابتدا نه زن مذهبی بود و نه مشکل روانی داشت. اندریا کوچکترین فرزند بین بقیه خواهر برادراش بود. 5 تا بچه بودن و توی 2 جولای سال 64 به دنیا اومد در همون ایالت تگزاس. با اینکه توی خانواده تقریباً مذهبی و کاتولیک بزرگ شد، اما خودش اصلاً کودک، نوجوان و یا حتی زنی که توی دوران جوانیش مذهبی باشه نبود. توی مدرسه دانش آموز ممتازی بود، کپتین تیم شناشون بود. از نظر بقیه اندریا یک دختر خجالتی و پیپل پلیزر بود، ولی در عین حال دختر سخت کوش و موفقی هم بود. بعد از اینکه های اسکولش رو تموم میکنه تصمیم میگیره که پرستار بشه و توی یک مرکزی که مربوط به مشکلات و بیماری های سرطانی بود مشغول به کار میشه. حالا چجوری میشه که راسل و اندریا با هم آشنا میشن؟ اندریا توی استخر آپارتمانشون، آپارتمانی که توش زندگی میکرد، برای اولین بار اونجا راسل رو میبینه. اندریا خونش رو داشت، ماشین مورد علاقهش رو خریده بود توی این خط زمانی که هستیم و 8 سال هم سابقه کاری درخشان به عنوان یک پرستار رو توی رزومش داشت. دقت کنید که چقدر زن موفقیه، از بعد از اینکه دانشگاهش رو، های اسکولش رو در واقع تموم کرده و شغل مورد علاقهش رو داره، سابقه کاری عالی داره، موفق، درآمد خیلی خوبی داره، خونش رو داره، ماشینش رو داره، همه چی تو زندگی این آدم بسیار نرمال و موفقیت آمیزه. هم رو توی ساختمونی که اندریا زندگی میکرد ملاقات میکنن. اون ساختمون یک استخر عمومی داشت. اندریا در حال شنا کردن بود. روی آب شناور بود چون که شناگر ماهری بود و خیلی زیاد پیش می اومد که بره از استخر اون آپارتمانشون استفاده کنه. یه بیکینی خیلی قشنگ و جذاب پوشیده بود. خیلی همین بیکینی طرحش، رنگش بهش می اومد و راسل وقتی وارد اون محوطه میشه حالتی بود که تمام توجهش به سمت اندریا جلب شده بود. سعی میکنه که با اندریا یک کانورسیشنی رو شروع کنه، ولی خب بهتون گفتم کاراکتر اندریا یک کاراکتر خیلی خجالتی و مثلا سرش تو زندگی و کار خودش بود، یه همچین حالتی بود. خیلی مؤدب بود، خیلی پولایت بود و مستقیم ارتباط برقرار نمیکنه، یعنی این گپ زدن رو با راسل ادامه نمیده. اندریا از این شخصیت هایی بود که خودش با خودش حال میکرد. خودش رو دعوت میکرد بره بیرون خرید کنه،
خودش رو به کافی خوردن دعوت میکرد، برای خودش شام میرفت بیرون و تمام وقتش با همون کار و حالا مثلا سرچ کردن در رابطه با مباحث پرستاری پزشکی پر میکرد. از این تفکرهایی نداشت که حالا من حتما باید توی زندگیم یک پارتنری رو انتخاب کنم. گلش این نبود، گلش کارش بود و زندگی شخصیش. یکی از همون شبهایی که خودش رو دعوت کرده بود به رستوران، رفته بود داشت برای خودش توی یک رستوران خیلی حالا درست حسابی شام میخورد، چشمش به یک زوجی میخوره که خیلی با هم خوشحال بودن، خیلی مچ بودن این کاپل با هم، خیلی حالشون خوب بود، میگفتن میخندیدن و از دور یه حالت مثلا هپی لایفی بود واقعا وقتی نگاهشون میکردین. اون شب به شدت کمبود پارتنر رو توی خودش احساس میکنه. میگه که چرا واقعا من تمام وقتم رو دارم برای کارم میذارم؟ الان من دیگه یک شغل خوبی دارم، خونه دارم، زندگی عالیم رو دارم و تنها چیزی که احساس میکنم الان تو زندگی من نیست، نبودش حس میشه، داشتن یک پارتنر مناسب کنارم. وقتی که برمیگرده خونه تصمیمش رو جدی میگیره که من باید برای خودم یک پارتنر پیدا کنم. کی میاد تو ذهنش؟ راسل. ولی خب راسل یک بار اومده بود جلو که سر صحبت رو باهاش باز کنه و اندریا خیلی روی خوش نشون نداده بود. پس تصمیم میگیره که خودش این بار بره سمت راسل. اکتبر سال 89 ارتباط راسل و اندریا با هم دیگه شروع میشه و ما اینجا یک توقفی بکنیم، یک فلش بک بزنیم به زندگی و گذشته راسل تا با اون هم یک مقدار بیشتری آشنا شیم. راسل راستی پیتز 6 سپتامبر سال 1964 توی ایالت تنسی به دنیا اومد. توی دوران دبیرستان توی فوتبال فعالیت میکرد و به جمع ورزشکارای کلیسا هم میپیونده. پدر بزرگش یک مبلغ دینی بود، یکی از شاخه های مسیحیت رو تبلیغ میکرد و وقتی که راسل توی یک دانشگاهی تونست اسکالرشیپ بگیره و مشغول تحصیل شد، این به فکرش رسید که به یک گروهی توی دانشگاهشون بپیونده. این گروه یک گروه ورزشی بود، اما ورزشکارای مثلا مذهبی، مسیحی، یه همچین حالتی. بعدها هم راسل توی ناسا میتونه به عنوان مهندس کار کنه تو همین خط زمانی که هستیم، یعنی زمانی که دیگه با اندریا آشنا میشه و حتی یه پروگرامی داشتن روش کار میکردن که مربوط به ساخت فضاپیما بود. یعنی میخوام بگم حالا در کنار این دین و مذهب و یه سری باورهای مذهبی که راسل برخلاف اندریا خیلی داخلش داشت غرق میشد، حالا به واسطه محیطی که توش بزرگ شده بود و اینا، کار خیلی خفنی هم داشت. مهندس ناسا بود. تو همون گروهی که وارد میشه با اشخاصی آشنا شد که این آدم‌ها مسیر زندگی راسل و اگر بگم مسیر زندگی همه رو در این پرونده کامل تغییر دادن، بیراه نگفتم. به اسم مایکل و ریچل. مایکل و ریچل یک زن و شوهری بودن از مبلغ‌های مسیحیت و کارشون، زندگیشون کلاً اینطوری بود که به لوکیشن‌های مختلف می‌رفتن و مسیحیت رو تبلیغ می‌کردن. این زن و شوهر هر جایی که ممکن بود به عقل آدم میرسید رو میرفتن تا مسیحیت رو تبلیغ کنن، مثلا از گوشه خیابون گرفته تا دانشگاه‌های مختلف. و همینجا بود که راسل هم با مایکل و ریچل آشنا شد. راسل مایکل رو توی دانشگاه دید، از همون نگاه اول بسیار از شخصیت مایکل خوشش اومد. برای راسل مایکل مثل یک لیدر، راهنمای مذهبی و حتی یه جورایی اگر بگم نقش یک پدر رو داشت. اینقدر رابطه راسل با این زن و شوهر صمیمی میشه که زمانی که با اندریا تازه ارتباطش رو شروع کرده بود، به جای اینکه اندریا رو ببره به خانواده‌اش معرفی کنه، ابتدا به مایکل و همسرش معرفی کرد. اما مایکل باورهای عجیب و تند و تیزی داشت. باورهای مذهبیش توی یک لولی بود که حتی میتونم بگم برای خیلی از افراد مذهبی هم این لول از باورهای عجیب غریب واقعا قفله. مثلا یکی از باورهای خیلی عجیبش این بود که میگفت تقریبا تمام آدم‌ها توی این دنیا بعد از مرگ بلا استثنا به جهنم میرن. حتی اون آدم‌هایی که دائم دارن میرن کلیسا، دائم دارن مثلا به کلیسا سر میزنن، خیرات میکنن و با خدا و این کشیشا و اینا در ارتباطن. به جز خودم،
و همسرم و فرزندانمون. ماها 100% به بهشت نمیریم، اما راه شانس پیدا کردن راه رفتن به بهشت رو داریم. مایکل انقدر به این باورهاش اعتقاد داشت که توی جایی که کار میکرد توی یک خبرنامه این باورها رو چاپ میکنه، این حرفهایی که این باورهایی که من برای شما تعریف کردم رو. این خبرنامهش اصلا کلاً مربوط به همچین اخباری بود. اسم خبرنامه‌اش هم زمان خطرناک، مثلا دور زمونه خطرناکی، همچین حالتی بود اسمش. معادل خیلی دقیق نداره به فارسی، معنیش این میشه. مدام توش می نوشتش که آدم‌ها همه میخوان به جهنم برن، نمیدونم چوب داغ میخواد بهشون بره، همه ما آلوده به گناهیم و همچین باورهای خیلی سمی که شما وقتی این متن‌ها رو میخونی ناامید میشی از زندگی کردن، دیگه میگیم اصلا بمیرم، به پوچی میرسین و حالتیه که خب اصلا پس ما برای چی توی این دنیا هستیم؟ ما که در انتها همه میخوایم نابود شیم، میخوایم بریم جهنم، هر چقدر هم آدمای خوبی باشیم. خیلی نوشته‌هاش واقعا سمی بود. از اون طرف همسر مایکل، ریچل، هم یکی بدتر از خودش بود، یعنی بدتر نبود بهترم نبود. باورش این بودش که زنها به عنوان کمک کننده و خدمت کننده خلق شدن در این دنیا. فرقی هم نمی‌کنه که سینگل باشن یا متأهل. خدا زنها رو توی این دنیا آورده که فقط خدمت کنن، مثل یک خادم، مثل یک خدمتکار. عذرخواهی میکنم ولی من اینو نگم این ویدیو رو نمیتونم آپلود کنم. ریچل عزیز، ریدم تو طرز فکرت. حالا چرا من عقاید مایکل و همسرش ریچل رو بهتون گفتم؟ به خاطر اینکه عقاید این زوج نقش خیلی زیادی توی زندگی مشترک اندریا و همسرش راسل میذاره و تأثیرات فاجعه باری که به مرور، ما اول پرونده راجب اندریا صحبت کردیم که یه سری مشکلات روانی داره و دیدید که اصلا از قبل نه توی مثلا هیستوری خانوادگیش حالتی بودش که مشکل روانی داشته باشن، نه خودش یک زن کاملا عادی بود که داشت خیلی راحت زندگیش رو میکرد، یک پرستار موفق. این کاپل خیلی تأثیر گذاشتن روی زندگی و روان اندریا. بعد از چند سال دیت کردن، اندریا و راسل توی 17 اپریل سال 93 تصمیم میگیرن که در نهایت با هم ازدواج کنن. باورای مایکل به اندریا هم نفوذ کرده بود و این موضوع توی روز عروسیشون کاملا قابل لمس بود. چرا؟ اندریا روی صورتش تور عروس ننداخته بود، چون باورش این بود که من نباید تور بندازم، بخاطر اینکه قبل از ازدواج با راسل رابطه جنسی داشتم و نتونسته بودم اون ویرجینیتی خودم رو حفظ کنم. من یک عروس ناپاکم و نباید توری روی صورتم بندازم تا همه این موضوع رو ببینن. این باورها از کی اومده؟ این باورها از همون کاپل سمی به این زوج رسیده. حتی یه جا اندریا قبل از اینکه مثلا عروس و داماد هم رو ببوسن، به راسل میگه که تو رو خدا بهم قول بده توی سالگرد 20 سالگی ازدواجمون دوباره هم با من ازدواج کنی. و راسل در جواب یه حرف خیلی تاکسیکی میزنه، میگه که اگر همون موقع لباس عروست، یعنی بعد از 20 سال زندگی، هنوز لباس عروست به تنت فیت باشه، من قطعا این کار رو باهات میکنم. یاد اون پسر افتادم که چند وقت پیش ترند شده بود، حرفش میگفت زنایی که زیاد غذا میخورن تو واسه دیت کنسلن. بعدش زنا شروع کرده بودن ویدیو ساختن و یک عالمه غذا جلوشون گذاشته بودن میخوردن که فقط کنسل شن واسه این آدم. اندریا هم باید یه همچین کاری میکرد. همون روز عروسی باید یک برگر میخرید، میآورد تو چشمای راسل نگاه میکرد، دولوپی میخورد که بگه ببین کنسل کن منو، ولی خب نکرد. 2 ماه از ازدواجشون میگذره و در حالی که تازه 2 ماه ازدواج کردن، اندریا باردار میشه. بعد از مدتی این کاپل صاحب اولین فرزندشون میشن. یک پسر بود که اسمش رو میذارن نوآ. خب دیگه الان صاحب یک بچه شدن، به یک فضای بزرگتری نیاز دارن، پس این فامیلی به یک خونه 4 خوابه موو میکنن. اندریا تا روز زایمان پرستاریش رو ادامه داد و پسرشون رو توی 26 فوریه 94 به دنیا آورد. ولی به خاطر شغل راسل توی ناسا، خانواده مجبور میشن که به فلوریدا نقل مکان کنن و راسل به جای این که
بره توی فلوریدا یک خونه برای خودشون بخره، یا حالا اگر توان مالیش رو ندارید اجاره کنید. خونه‌ای که توی تگزاس داشتن رو فروختن و خونواده رو میبره داخل یک تریلر پارکی توی فلوریدا تا اونجا زندگی کنن. فکر میکنم تریلر پارک رو بدونید همتون. حالا یه توضیح میدم. مجموعه ای از این خونه های سیار رو میگن که معمولاً افراد موقتاً اونجا رو به عنوان محل زندگیشون انتخاب میکنن. چرا این کار رو کردن؟ چون باورشون این بود که ما نباید خیلی جوری زندگی کنیم که منگار تو پول غرق شدیم. پول ما رو به گناه و به جهنم میبره. باز از باورهای سمی اون زوج اومده بود. خودشون پول نداشتن، نمیتونستن ببینن یه خانواده‌ای هم داره تو وضع مالی خوب زندگی میکنه. برسیم به بهار سال 98. راسل با خبر شد که مایکل یه حالت از این مینی ونا، از این مثلا اتوبوس کوچولوها، یه همچین چیزی داشته و میخواسته اینو بفروشه و خیلی خوشش میاد. تصمیم میگیره که این ماشین رو به قیمت $37,000 از مایکل بخره و تبدیلش کنه به محل زندگی خونوادش، چون حالا خونوادش هم هی داشت هر روز بزرگ میشد و مساحت این اتوبوس هم کلاً 350 فوت بود. میدونم که جدیداً خیلی ترند شده، خیلی مد شده که آدم‌ها، زوج‌ها، خانواده‌ها میرن توی مینی ون، میرن توی اتوبوس‌هایی که دیگه خراب شده، خیلی قدیمیه، اینا زندگی میکنن، یک بازسازی انجام میدن، تبدیلش میکنن اون ون رو، اون اتوبوس رو به محل زندگی و میندازن میرن حالت رود تریپ. این خیلی زیاد شده، حداقل من خیلی دارم توی اینستاگرام و این ور اون ور میبینم. بله، ولی خب فراموش نکنید ما داریم از سال 98 تا 99 و اینا صحبت میکنیم. کلن امکانات و تجهیزات به اندازه الانی که 2025 نیست، نبود. در واقع الان ما نگاه میکنیم اون مینی ون طرف و یا مثلا مینی باسی که داره رو وقتی چشمون به تجهیزات داخلش میخوره میبینیم چه خونه زندگی دارن. بعضی وقتا من نگاه میکنم دستشویی حمومشون، قسمت جایی که میز کارشون رو گذاشتن حالت حال مانند درست کردن، آشپزخونهشون انقدر شیکه، انقدر قشنگه. میگم مایی که ادعامون میشه مثلا تو خونه فلان قدی داریم زندگی میکنیم، انقدر خونمون قشنگ نیست. بله، ولی خب اون زمان اینطوری نبود دیگه. اون زمان زندگی اینا واقعا یه حالت زندگی فقیرانه توی این مینی باس داشت. همچنان این زوج با مایکل و ریچل در ارتباط هستن به عنوان دوستای خانوادگیشون، دوستای صمیمیشون، و تمام مدت مایکل و ریچل دارن به اندریا تلقین میکنن که تو زن کافی نیستی، تو مادر کافی نیستی، تو پارتنر کافی نیستی برای همسرت. و جوری شده که اندریا داره شروع میشه براش این طرز فکر که احساس کنه توی تمام جنبه‌های زندگیش یک بازنده است، یک پارتنر ناکافیه، یک مادر ناکافیه و تو همه چیز باخته دیگه، تو همه چیز خراب کرده، گند زده. مایکل و ریچل خبر نداشتن که با این باورهای بسیار تند و تیز و اشتباه مذهبی دارن زندگی آینده این زوج و این خانواده رو کلاً خراب میکنن. شاید هم باور داشتن، شاید هم با علم بر این موضوع این کارها رو میکردن، این حرفها رو میزدن. چون ما آدم‌هایی که تو زندگی بقیه دو به همزنی میکنن و موش میدونن و اصلا حبیتشونه، بیمارن و لذت میبرن رو کم دور برمون ندیدیم. شاید اینا هم اینجوری بودن. مایکل و ریچل به اندریا یک کتابی هدیه میدن به اسم Hope for the Flowers. این کتاب در مورد این بودش که چطور میشه یک زندگی هدفمند داشت و روانشناس‌ها مبهوت موندن که چطور یک کتاب با چنین موضوعی میتونه زندگی کسی مثل اندریا رو انقدر تحت تاثیر قرار بده. البته زیادم دور از ذهن نیست، چون اندریا آلردی شروع کرده بود به بروز دادن علائم افسردگی و مقداری روانپریشی. حالا یه تیکه از متن این کتاب رو براتون میخونم. چطور یه نفر میتونه تبدیل به یه پروانه بشه؟ تو باید انقدر مشتاق پرواز باشی که بتونی از کرم ابریشم بودن دست بکشی. منظورت اینه که باید بمیرم؟ هم آره هم نه. به نظر میاد که میمیری، ولی در واقع زندگی کردن رو تجربه میکنی. زندگیت ازت گرفته نمیشه، بلکه شکل و فرم زندگیت تغییر میکنه.
ریچل تمام مدت متن‌های تو این کتاب رو برای اندریا با تفسیرهای خودش میخوند. حالتی که مثلا میشستن انجیل رو تفسیرهای مختلف میکردن، یعنی از کتابهای مختلف هم دست بر نمیداشتن و نوشته کتابها رو هم تفسیر میکردن. اندریا بعد از چند وقت برای ریچل یه نامه نوشت و گفتش که من دارم بچه 4م رو باردار میشم. قبلتر یه نامه دیگه نوشته بود تا از ریچل به خاطر یه سری از بحث‌ها و خصومت‌هایی که به خاطر دیدار قبلیشون به وجود اومده بود دلجویی کنه. مثل اینکه همو چند وقت پیش دیده بودن، مشخص است من نتونستم در منابع پیدا کنم که سر چه چیزی با هم بحثشون شده بود، ولی یه ذره با هم دعواشون شده بود. حالا الان یک نامه نوشته بود که ازش دلجویی کنه. ریچل در جواب این نامه برای اندریا می نویسه پنجره فرصتی که خدا به واسطه ما برات باز کرده فقط برای مدت محدودی باز میمونه. تمام ارتباطات و اتفاقاتی که بین ما پیش اومده به منظور هدایت روح شماها به سمت خوشبختی بوده. اگر به شیطان اجازه بدی که این فرصت رو بدزده، عواقب ناراحت کننده‌ای براتون به همراه داره. اندریا تمام مدت سعی می‌کرد مسئولیت‌هایی که به عنوان یک مادر داره به خوبی اجرا کنه. مسئولیت‌هایی که همسرش هم داره. شما مادر و پدر هستید. هر دو به عنوان سرپرست بچه‌هاتون مسئولیت‌هایی دارید، ولی خب طبق باورهایی که ریچل و مایکل به این زوج داده بودن این بودش که زن اومده که فقط خدمت کنه و نوکری و کلفتی کنه و بره. برای همین تمام مسئولیت‌های زندگی توی خونه، توی بزرگ کردن بچه‌ها افتاده بود رو دوش اندریا و ما هم راجع به یه دونه دوتا بچه صحبت نمی‌کنیم دیگه، داریم راجع به 4-5 تا بچه حرف میزنیم. خیلی سعی می‌کردین مسئولیت‌های سمی و یک طرفه‌ای که رو دوشش افتاده رو به خوبی اجرا کنه، اما ریچل و مایکل دست از سرش بر نمی داشتن. کلاً ریچل و همسرش بسیار افراد خشک و بیرحمی بودن. چند وقت بعد ریچل یک نامه دیگه در جواب یکی از نامه‌های اندریا براش میزنه توی فب 99 و جوابش خیلی جواب تندی بود. من بخشی از این نامه رو براتون میخونم. به اندریا میگه که من زنای زیادی رو دیدم که به طور مداوم خواستار خوشبختی ابدی از مسیح بودن، ولی همونطور که سالها پشت سر هم سپری میشد شانس خوشبختیشون هم کمتر میشد. اونا به خوشبختی همسرانشون دل میبستن و تمرکزشون رو روی این میذاشتن تا اینکه از خودشون ناامید میشدن و رفته رفته غرق در دنیای مادی میشدن. اوه این وحشتناک اندریا، نذار این اتفاق برای تو هم بیفته. میدونم که خسته شدی و شرایط اونطور که میخوای پیش نمیره، اما تو میتونی همه چیز رو تغییر بدی. یک روز میرسه که دیگه خیلی دیر شده، ولی اون روز هنوز فرا نرسیده. منظورش این بود که کلاً باید مادیاتو بذاری کنار، فقط صبح تا شب مثلا دعا کنی، بذاری که پارتنرت هر کاری دلش میخواد بکنه و تو فقط باید بچه‌هاتو بزرگ کنی، اونم در چهارچوب مسیحیت. بعد از رسیو این نامه اندریا وقت خیلی زیادی رو صرف خوندن انجیل میکنه. حالتی میشه که توی خوندن انجیل وسواس پیدا میکنه. ترسیده بود دیگه، خب یه همچین متنی رو توی نامه خونده بود و باور هم پیدا کرده بود. این زوج رو خیلی قبول داشت. چند وقت بعد یک شعری به نام مادر دنیای مدرن توی همون خبرنامه مذهبی که مایکل توش کار میکرد به چاپ میرسه. کی اینو چاپ کرده بود؟ خود مایکل. و یه جورایی داشت اشاره میکرد به اندریا. هدفش این بود که بگه اندریا به عنوان یک مادر خوبی نیست، به عنوان یک زن در دین مسیحیت نقشش رو خوب ایفا نمی‌کنه. این نامه بسیار اندریا رو ناراحت کرد. این نامه که نه، شعر ببخشید. این شعر بسیار اندریا رو ناراحت کرد، جوری که همش میگفت مطمئن‌تر میشد که من واقعا مادر افتضاحیم. نه من 100%، من میگفتم خیلی مادر بدیم، بیا اینم مثلا مدرکش. حالا چرا انقدر این شعر اندریا رو ناراحت کرد؟ بریم یه بخشی از متن این شعر رو براتون بخونم. مادر دنیای مدرن خیلی خیلی تنبل بود. همه بچه‌هاش اونو دیوونه کردن. انجیل بهش میگفت که اونا رو کتک بزنه و ادب کنه، ولی جامعه میگفت که هرگز اونا رو نباید کنترل کنه. اون الان نتیجه این طغیان رو دید و روز قیامت هیچ حرفی برای دفاع از خودش نخواهد داشت. مادر دنیای مدرن به جهنم میره.
اما چه سرنوشتی در انتظار فرزندان چنین زنیه که مثل جزبله؟ جزبل توی روایات انجیل، حالا چیزی که من تحقیق کردم، نمیدونم چقدر درسته یا نه، من واقعا بارها اینو گفتم خیلی علاقه‌ای به مطالب مذهبی ندارم، اطلاعات آنچنانی ندارم. طبق تحقیقاتم متوجه شدم که جزبل همسر پادشاه قدیم اسرائیل بود که شوهرش رو به انجام کارهای شیطانی وادار میکرد و به عنوان یک زن بد، خبیث، تشنه قدرت و خشونت و دشمن خدا بین مسیحی ها شناخته میشه. این نوع آموزش ها، این نوع حرف ها، شستشوهای مغزی میتونه خیلی به آدم ها آسیب بزنه، مخصوصا اگر اون آدم یک مادری باشه که هیچ ساپورتی نداره، خودش تنها داره چند تا بچه ها رو بزرگ میکنه و محیط زندگیشون هم اصلا محیط مناسبی نیست. سال 1999 اندریا پسر چهارمشون لوک رو باردار بود و بسیار توی این خط زمانی کم خواب شده، نمیتونه بخوابه. چرا؟ چون مدام باید به اون یکی بچهش که تازه به دنیا آورده بود شیر میداد. یعنی ببینید چقدر وضعیت این زن افتضاحه و تو تمام این مراحل دست تنهاه. یه روز اندریا به راسل زنگ میزنه، راسل سر کار بود و یه حالت خیلی ایمرجنسی بهش میگه که هرچی سریعتر برگرد خونه. راسل میترسه، کار رو ول میکنه، مرخصی ساعتی میگیره، برمیگرده، وارد خونه که نمیتونیم بگیم، وارد اتوبوسشون میشه و میبینه اندریا نشسته رو زمین. یه حالتیه که بی اختیار دست و پاهاش دارن از شدت ضعف و خستگی به شدت میلرزن. اندریا حالتی بود که انقدر انرژیش کم بود، انقدر حالش بد بود که حتی به سختی میتونست صحبت کنه. با من و تته پته کردن به راسل میگه که من یه مقدار به کمک نیاز دارم امروز. یعنی ببینید این زن چقدر تحت فشار فیزیکی و روانی بود و تمام اطرافیانش هم اینجوری بودن که اصلا به کیف و کتفشون نبود. هیچ کدومشون نمیگفتن بابا این زن به کمک نیاز داره، بابا این زن نمیکشه. حالا راسل چی کار میکنه؟ میگه که من سعی میکنم تا چند روز آینده یه برنامه خیلی خوبی بچینم. چند روز بعد خانواده رو میبره به یک ساحلی، اندریا رو بچه‌هاش رو میذاره پیش پدر و مادر اندریا که محیط زندگیشون دم یک ساحلی بود. شهری که بودن شهر ساحلی بود و مثلا حالا به دریا و ساحلی که داشت و خیلی فضاش خوب بود معروف بود. اما چیزی که اندریا بهش نیاز داشت از این خونه رفتن به اون خونه رفتن و ساحل و آفتاب و مثلا همچین چیزهایی نبود. اندریا داشت زیر فشار زندگی له میشد، زیر فشار تنهایی بزرگ کردن این همه بچه، فشار اون باورهای مسموم مذهبی و مشکلاتی که بعد از زایمان هی داشت براش به وجود می اومد. زایمان، پس از زایمان، یعنی هنوز بچهش داشت شیر میخورد، یک بچه دیگه ای رو باردار بود. اینا داشت لهش میکرد. تو همون روزا که پیش پدر و مادرش بود انقدر وضعیت روحی روانیش به هم میریزه که برای اولین بار 40 تا قرص آرام بخش میخوره. این قرص های آرام بخش برای پدرش بود، سنش زیاد بود، این قرص ها رو میخورد. 40 تا از این قرص ها رو میخوره و اقدام به خودکشی میکنه. مادر اندریا کسی بودش که بدن اندریا رو پیدا میکنه، میاد توی یک اتاقی، داشته صداش میکرده، میدیده اندریا جواب نمیده، میره توی اتاق و نگاه میکنه، میبینه اندریا افتاده زمین و به سرعت اندریا رو به بیمارستان منتقل میکنن. درمان اندریا شروع میشه، معده‌اش رو شستشو میدن و بعد از اون منتقلش میکنن به یک بیمارستان روانی و اونجا بستری میشه. وقتی که راسل رو به عنوان همسرش میخوان و میره به اون مرکز روانی، تمام مدت مشکلات شدید و حاد اندریا رو انکار میکرد. به پزشک‌ها، به پرستارها میگفتش که نه اندریا حالش خوبه، به خاطر زایمان اخیرش مقداری افسردگی گرفته. ولی خود اندریا به دکترش توی اون مرکز روانی مدام میگفت که من مادر بدیم، من قرص خوردم که خودم رو بکشم چون مادر بدیم، مادر بد نباید توی این دنیا زندگی کنه. اندریا 7 روز توی اون بیمارستان روانی بستری میشه و بعد از 7 روز مرخصش میکنن. روانپزشک معالج اندریا با راسل صحبت میکنه، به راسل میگه که باید
بعد از مرخص شدنش 24 ساعت مراقبش باشید. اگر که خودت نمیتونی، اگر که به هر دلیلی خودت کار داری میخوای بری سر کار، یک نفر دیگر رو باید بذاری تا از اندریا مواظبت کنه. قرار بود اندریا هرچی سریعتر جلسات درمانش رو با همون دکتری که اوایل پرونده ازش صحبت کردم و گفتم که دکتر خوبی بود، قرص هایی که میداد موثر بود، شروع کنه. دکتر استاربرنچ. این دکتر متوجه میشه که وضعیت روانی اندریا بعد از حالا اون چند روزی که توی اون درمانگاه بوده اصلا بهتر نشده و میفهمه که یک سری توهمات دیداری شنیداری داره. برای همین یک سری داروی مخصوص برای اندریا تجویز میکنه. اندریا به محض اینکه میفهمه این داروها برای چیه، ضد مثلا توهمه، برای اینه که توهمات دیداری و شنیداریش از بین بره، به سرعت این داروها رو خالی میکنه توی دستشویی، به خاطر اینکه احساس شرم میکرد، احساس خجالت میکرد از اینکه این داروها رو بخواد مصرف کنه. و خب خیلی نباید سورپرایز شید که بهتون بگم 3 هفته بعد برای بار دوم دست به خودکشی میزنه و اقدام به گرفتن جون خودش رو میکنه. اندریا بعد تولد پسر اولشون توی مغزش صداهایی رو میشنید و چیزهایی رو میدید که نه بقیه میتونستن ببینن و نه میتونستن بشنون. این تصاویر و صداها خیلی وقتها برای ساعتها ادامه داشت و تمام مدت آزارش میداد. تنها 2 ماه بعد اندریا برای آخرین بار باردار شد و این فامیلی توی 30 نوامبر سال 2000 صاحب تنها دخترشون شدن که اسمش رو مری گذاشتن. زمستون همون سال اندریا با همکار سابقش پرستاری به اسم دیبی هولمز ارتباط برقرار کرد، با هم حرف میزنن. بعدها دیبی میگه که اندریا یه بار بهش گفته بود که فکر میکنه به شیطان تعلق داره و شیطان دلیل فروپاشی های روانیشه. این خزعبلات همه شستشون مغزی هاییه که اون زوج بهشون دادن و باز یه جای دیگه دیبی میگه که من اصلا اندریایی که سراغ داشتم، اندریایی که میشناختم همچین زنی نبود. اندریا یک زن بسیار باهوش، یک پرستار خیلی موفق، با علم، آگاه، منطقی، و الان اندریایی که میدیدم یک زنی که بسیار تحت تاثیر خرافات قرار گرفته بود و قشنگ قیافش رو نگاه میکردین میفهمیدین که این زن خیلی تحت فشاره. اندریا فکر میکرد که فقط 2 چیز باعث بیماری روانی شدن: شیطان و اختلالات هورمونی. میگفت که دکتر استاربرنچ اختلال هورمونیش رو درمان کرده و حالا نوبت اینه که خودش با شیطان بجنگه و خودش رو نجات بده. اما خب قرار نبود شرایط اندریا بهتر شه. مرگ پدر اندریا توی 12 مارچ 2001 این زن رو خیلی بیشتر از قبل داغون میکنه. اندریا خیلی به پدرش وابسته بود، خیلی پدرش رو دوست داشت و بعد از مرگ پدرش یک فروپاشی روانی دیگه‌ای براش اتفاق میفته. اندریا بعد از این مرگ بی اختیار لرزش دست و پا براش شروع میشد، بی اختیار دست و پاش میلرزید. خیلی کم حرف شده بود، غذا نمیخورد، بسیار کم خواب شده بود، نمیخوابید. راسل بعد از مدتی با دکتر استاربرنچ تماس میگیره، وضعیت اندریا رو براش تعریف میکنه. دکترش بسیار نگران میشه، به راسل گفت فوراً باید برگردید پیش من و من اندریا رو توی بیمارستان روانی بستری کنم. ولی با این حال راسل به دکترش گفت که نه، ما مسیری که باید تا پیش تو اون بیمارستان بیایم یه مسیر 45 دقیقه‌ایه و خب خیلی الان برامون سخته. به جاش به روانپزشک‌های مختلف زنگ میزنه و ازشون خواهش میکنه که تلفنی برای همسرش یک دارویی بنویسن ارسال کنن تا بره این داروها رو بگیره، حالا تا بعد برن و دکتر اندریا رو ببینن. همون داروهایی که راسل اندریا رو به مصرف نکردنشون عقب‌تر تشویق کرده بود. حالا الان دست به دامن روانپزشک‌های دیگه شده بود که دوباره این داروها رو تجویز کنید من برم برای همسرم بگیرم. بعد از چند وقت راسل لطف میکنه، منت سر ما میذاره، بالاخره با دکتر استاربرنچ تماس میگیره، برای هفته بعدش یک وقتی رزرو میکنه و برای 31 مارچ سال 2001 که حالا تازه توی اون تاریخ اندریا بره و توی بیمارستان روانی بستری شه. اما ببینید انقدر توی این خط زمانی که هستیم حال روانی اندریا بده، انقدر
ارتباطش رو با واقعیت از دست داده که اصلا قبول نمی کرد دیگه بیماره. اندریا که تا اون لحظه همش خودش قبول داشت که من مشکل روانی دارم، دیگه اصلا قبول نمی کرد، می گفت من مشکلی ندارم، من حالم خوبه و نمیرفت توی بیمارستان، در واقع توی تیمارستان، توی مرکز روانی و بستریشه. اینقدری مخالفت میکنه که مجبور میشن از سمت دادگاه محلی حکم براش بیارن که بالاخره توی 31 مارس سال 2001 در یک مرکز روانی بستری شه. خب دیگه با حکم قانونی نمیتونست نبگه. وضعیتش توی اون مرکز روانی اصلاً خوب نبود، به هیچ عنوان غذا نمیخورد، وزن خیلی زیادی رو از دست داده بود و متاسفانه دکترش هم عوض میشه، دکترش رو عوض میکنن. یک دکتری توی اون مرکز روانی بود به اسم دکتر محمد سعید و اون از اینجا به بعد تا روزی که حالا یک اتفاق خیلی مهمی در این پرونده میفته و جلوتر بهش میپردازیم، این دکتر محمد سعید همراه با اندریا هست، دکترش باقی میمونه. توی بیمارستان مدام با کارمندها با ناراحتی صحبت میکرد، با یک عذاب وجدانی حرف میزد، پشت سر هم به تمام پرستارها میگفت که من مادر افتضاحیم، من مادر خوبی نیستم، من لایق زندگی کردن در این دنیا نیستم، اصلا لایق حمل کردن اسم مادر نیستم. حالا چرا دکترش رو عوض کردن؟ دکتر سعید از سمت دادگاه برای اندریا تعیین شده بود. یک وظیفه‌ای هم داشت که مدام واسه دادگاه در مورد وضعیت اندریا آپدیت بفرسته. یه گزارشی میفرسته، مینویسه که اندریا توی تاریخ 31 مارس 2001 توی بیمارستان بستری شد. اندریا کاتاتونیا داره، یعنی به مدت طولانی بدنش بی حرکت میمونه، صحبت نمیکنه و داروهاش رو هم مصرف نمیکنه. تشخیصی که این دکتر روی اندریا داده بود افسردگی پس از زایمان همراه با علائم احتمالی روانپریشی بود. ببینید این در حالیه که هیچ احتمالی وجود نداره، قطعاً اندریا داره علائم روانپریشی از خودش نشون میده، ولی خب دکترش اینطوری نوشته بود. معمولاً از همه بیمارایی که توی بیمارستان بستری میشن سابقه پزشکیشون رو میخوان، اما برای کسی مثل اندریا که وضعیت خیلی وخیمی داشت، در تمام طول مدت 13 روزی که اونجا بود حتی یک بار هم مدیکال هیستوریش رو چک نکردن و ازش نخواستن و این خیلی عجیبه. اندریا هر روز توی برنامه‌های گروهی بیمارستان که مخصوص بیمارهایی بود که به الکل و یا مواد مخدر معتادن شرکت میکرد، ولی خب اندریا هیچ کدوم از این مشکلات رو نداشت. اون نه اعتیاد به الکل داشت و نه اعتیاد به مواد. بیمارستان هیچ برنامه‌ای برای بیمارهای مبتلا به افسردگی پس از زایمان یا حالا اصلا کلاً بیمارهایی که مشکلات روانی دارن نداشت. این برنامه هایی که اندریا توشون شرکت میکرد نه تنها براش مفید نبودن، بلکه تاثیر بسیار منفی هم روی اندریا گذاشتن، چون اونجا در مورد خطرات مصرف مواد مخدر و اینکه چطور انسان به مواد شیمیایی وابسته میشه صحبت میکردن و اندریا از ترس اینکه به داروها معتاد بشه داروهاش رو مصرف نمیکرد. توی این پروگرام به بیمارها یک ویدیویی نشون دادن در رابطه با خطرات مصرف الکل و این ویدیو انقدر دلخراش بود، انقدر ناراحت بود که تمام مدت اندریا وقتی در حال دیدن این ویدیو بود داشت گریه میکرد. کلاً اندریا حالتی بودش که در طول روز در حد 2-3 کلمه صحبت میکرد. همون 2-3 کلمه هم بسیار با دیلی بود، حرفاش کلاً خیلی با دیلی بود، حالتی که انگار مغزش جواب نمیداد چطوری کلمات رو، جمله ها رو باید دسته‌بندی کنه یا بیان کنه. دوباره یه ویدیوی دیگه‌ای توی یکی دیگه از همین جلسات پروگرام‌های مزخرف نشون دادم. مزخرف از این نظر که به درد اندریا نمیخورد، وگرنه کلیتش که خب خوبه. بعد از اینکه این ویدیو رو مجدد میبینه و خیلی هم حالش اتفاقا بد بود، قرار بودش که با دکتر سعید یک میتینگی داشته باشه، چکاپ بشه. میبینتش اندریا رو و میگه از زمانی که به بیمارستان اومدی حالت 90% بهتر شده و درخواست ترخیص شدنش رو داد. بعد از ظهر همون روز با راسل تماس میگیرن، میگن که اندریا داره مرخص میشه، بیا دنبالش. راسل میاد، اندریا رو میبینه. همون اول که میبینتش میفهمه که اندریا هنوز افسرده است، اندریا هنوز حالش خیلی بده و به دکتر سعید میگه که حداقل یه روز دیگه اندریا رو نگه دارید.
این که اصلا حالش بهتر نشده. ولی خب قبول نمی‌کنن. اندریا بدون اینکه توی اون مرکز روانی درمان بشه، در حالی که مجبورش میکردن پروگرام هایی رو نگاه کنه که هیچ فایده‌ای براش نداشتن، هیچ ربطی به مشکلات اون نداشت، مجبورش میکردن شرکت کنه توی این برنامه ها و ویدیوهایی رو بهش نشون میدادن که فقط حالش رو داشت بدتر و بدتر میکرد. توی چنین شرایطی از بیمارستان روانی مرخص میشه و برمیگرده خونه. از اونجایی که اندریا دیگه از اون مرکز روانی مرخص شده بود، باید دکتر سعید رو توی آفیس خودش ملاقات میکرد. راسل چند باری که این دکتر سعید رو دیده بود بهش گفته بودش ببین داروهایی که تو داری به اندریا میدی اصلا داروهای خوبی نیست، اصلا توی بهبود حالش تاثیر نداشته. اندریا یک دکتر قبلی داشت به نام استار برنچ و اون دکتر خیلی دکتر خوبی بود، داروهایی که میداد داروهای خیلی خوب بود. بیا این شماره تماسش، لطفاً با دکتر قبلیش تماس بگیر، هم تاریخچه کلاً اندریا رو ازش بپرس و همین که بپرس ازش چه داروهایی میداد همونا رو تو هم برای اندریا تجویز کن. ولی موضوع اینه که دکتر سعید هیچ وقت با دکتر قبلی اندریا تماس برقرار نمیکنه. وضعیت اندریا روز به روز، ساعت به ساعت داشت بدتر میشد. به جایی رسیده بود که دیگه یک کلمه هم حرف نمیزد، نه با بقیه و نه حتی با خودشون. یه دوره‌ای با خودش زیاد حرف میزد، کلا دیگه حرف نمیزد، فقط دور تا دور خونه راه میرفت، میچرخید و مدام سر و بازوهاش رو میخاروند. دکتر سعید دوز دارویی که خودش تجویز کرده و روی اندریا هیچ تأثیری نداشت رو بالا می برد و حاضر نبود از داروی قبلی که قبلا روی اندریا جواب داده بود استفاده کنه. اندریا دوباره بعد از چند وقت راهی درمانگاه شد، درمانگاه روانی، و قرار بود این بار به مدت 10 روز اونجا نگهداری بشه. 1 ماه شده بود که الان بیمار دکتر سعید بود، اما دکتر انقدر دیر و تازه بعد 5 روز از بستری شدن اندریا توی بیمارستان درخواست مدیکال هیستوری اندریا رو از آفیس دکتر استار برنچ کرد. راسل تونست دکتر سعید رو راضی کنه که به اندریا همون قرص قبلی رو بده، ولی دکتر دستور داد که اون باید روزانه 2 میلی گرم از این دارو رو مصرف کنه، یعنی کمتر از 1/3 اون میزانی که قبلا اندریا از دکتر قبلیش میگرفت مصرف میکرد و روش اثر خوبی گذاشته بود، تأثیر داشت. اندریا باز هم مثل دفعه قبل بدون اینکه بهبود پیدا کنه توی تاریخ 14 می 2001 مرخص میشه، چون که دیگه از اینجا به بعدم شرکت بیمه‌شون حاضر نبود هزینه‌های درمانیش رو پرداخت کنه و میاد خونه. حتی 1 روز قبل از اینکه کامل ترخیص شه، راسل رفته بود بهش سر بزنه. به راسل میگه که من از این پروگرام‌های گروهی اجباری بیمارستان متنفرم، دوست ندارم این فیلم‌ها رو ببینم، دوست ندارم این حرف‌ها رو گوش کنم. و راسل هم اینطوری بود که خب آره واقعا راست میگی، تو که اعتیاد به الکل یا مواد مخدر نداری، چرا تو باید توی این پروگرام‌ها شرکت کنی؟ میره از این بی‌کفایتی کلا به بیمارستان خیلی خسته شده بود، میره به یکی از پرستارای اون بخش مسئول اون پروگرام میگه که توی این بیمارستان شماها هیچ برنامه‌ای ندارید که برای افرادی که حالا مشکل اعتیاد به مواد یا الکل ندارن باشه. تمام برنامه‌هاتون مربوط به همچین چیزیه. اندریا همچین مشکلی رو نداره، برای چی باید همچین برنامه‌هایی رو نگاه کنه؟ و اون پرستار با یه حالت مسخره پوزخند میزنه و به راسل میگه اگه خیلی ناراحتی چرا یه شکایت تنظیم نمی‌کنی پر کنی؟ یه حالتی که مثلا برو شکایت کن، شکایتی که اصلا به هیچ جایی هم نمیرسه. توی 4 جون 2001 اندریا دوباره با دکتر سعید اپوینتمنت داشت، باید میدیدش و توی اون قرارشون دکتر سعید تصمیم میگیره که تو حالت خوب شده، تو دیگه نیازی به داروهای ضد روانپریشی و کلا ضد توهم نداری. و این در حالیه که اندریا هنوز داره این علائم و بیماری ها رو از خودش به وضوح نشون میده و این در حالیه که دکتر سعید تاریخچه بیماری روانی این زن رو توی چندین ماه و چند سال اخیر جلو دستش داشته، داره میبینه و باز هم میگه که نه تو حالت خوب شده.
تراژدی که بعدها توی این پرونده رخ میده، یکی از دلایل اصلیش به خاطر کمکاری همین دکتر سعید و مشورت نکردنش با روانپزشک قبلی اندریاس. دکتر سعید به راسل گفت که ببین دیگه صبح به اندریا قرص نده، در صورتی که این قرص ها تنها درمانی بودن که داشتن اندریا رو به واقعیت کانکت میکردن. با فاصله 3 روز دکتر سعید مجدد به راسل گفت که 2 میلی گرم دوز مخصوص شب اندریا رو هم قطع کن. توی دنیای روانپزشکی ترکیب 2 تا دارویی که این دکتر سعید برای اندریا تجویز کرده بود، بخوام خیلی عامیانه بگم مثل سوخت موشک میمونن. کامبینیشن این 2 تا دارو برای بیماری‌های 2 قطبی با علائم روانپریشی میتونه بسیار خطرناک باشه. و حالا دکتر سعید همچین داروهایی رو برای اندریا تجویز کرده. من نمیدونم این دکتر سعید مدرکش رو از توی توالت خونه‌شون گرفته بود یا از توی توالت عمومی. بین این 2 تا لوکیشن یک مقداری شک دارم، برام کامنت بذارید. ولی میدونم هر چیزی که بود ریده بود با این پزشکیش. اندریا شروع میکنه به مصرف داروهایی که الان دکتر سعید براش جدید تجویز کرده و طبیعتاً رنج‌های روانی این زن شروع میشه. گفتم بهتون اصلا نباید کامبینیشن این 2 تا دارو واقعا چیز خیلی سمی بود، چون که حالت مانیا و شیدایی رو در بیمارا افزایش میده. اندریا یه مدلی شده بود که یا بیش از حد سرخوش بود و یا ارتباطش مدام با واقعیت قطع میشد. هزیون میگفت، چرت و پرت میگفت، توهمای دیداری شنیداریش مجدد بهش برگشته بود، حتی خیلی شدیدتر از قبل. فقط 2 روز قبل از حادثه‌ای که در این پرونده اتفاق میفته و کم کم داریم بهش نزدیک میشیم، اندریا با دکترش با همین دکتر سعید میتینگ داشت. راسل هم باهاش بود. به دکتر سعید گفت که من از وضعیت اندریا اصلا راضی نیستم، خوشحال نیستم، خیلی نگران همسرم هستم و خواهشاً داروهایی که پزشک قبلیش براش تجویز کرده بود رو بهش بده. اونا روی اندریا جواب بود و دکتر سعید اینطوری بودش که نه اون داروهای بدیه. با وجود این همه مدرک کافی راجع به وضعیت روانی اندریا، دکتر سعید باور نداشت که اندریا از سایکوز یا حالا همون روانپریشی داره رنج میبره. در حالی که اندریا با حال داغون جلوی دکتر سعید توی آفیسش نشسته بود، دکترش بهش میگه تو خودت هم باید توی پروسه درمانت به من کمک کنی. یکم مثبت اندیش باش. سرتو بگیر بالا، چونتو بگیر بالا، مثبت به دنیا نگاه کن. دکتر سعید خیلی غیر حرفه‌ای و بدون هیچ دلسوزی و وجدان کاری داشت عمل میکرد و نه تنها اندریا رو از سر خودش داشت باز میکرد، بلکه با یک لحن طلبکارانه از بیماری که داره از افسردگی رنج میبره توقع مثبت نگری سمی هم داشت. صبح روز 20 جون سال 2001 راسل با وجود توصیه روانپزشک ها به اینکه اصلا نباید اندریا رو توی خونه تحت هیچ شرایطی تنها بذاری، خونه رو ترک میکنه به خاطر اینکه یک میتینگ مهمی توی ناسا داشت. اندریا با 5 تا از بچه‌هاش توی خونه تنها میمونه. راسل از مادرش خواسته بود بره پیش اندریا بمونه، ولی مادر راسل قرار نبود به این زودیا بره. گفته بودش که الان یه سری کار دارم، حالا این کارامو که انجام بدم بعدش میرم. حالا این رفتنش هم چجوری بود؟ حدود 1 ساعت با اندریا فاصله داشت، یعنی نمیرفت سنگین تر بود. ما توی چه نقطه ای از پرونده هستیم؟ افسردگی پس از زایمان، سایکوز و توهم که اندریا به همه اونا مبتلا بود بسیار آسیب پذیرش کرده. مایکل و ریچل موفق شده بودن با خرافات و باورهای افراطیشون اندریا رو شدیداً شستشوی مغزی بدن و اون رو قانع کنن که مادر بسیار بدی، مادر خوبی نیست و اندریایی که به این باور رسیده یک زن گناهکاره و بچه هایی که دست چنین زنی تربیت بشن قطعاً به جهنم میرن. پس تنها راه نجات این بچه ها قبل از این که شیطان بتونه اونا رو ازشون بگیره گرفتن جونشونه. اندریا هر 5 تا بچهش به ترتیب سن، نووا، جان، پاول، لوک و مری رو توی وان حموم غرق میکنه.
اندریا به ترتیب اول پاول، بعدش جان و سوم لوک رو غرق کرد. بعد اونا رو آروم روی تخت خوابشون گذاشت. بعد مری رو غرق کرد و اونو همونجا توی وان در حالی که روی آب شناور بود رها کرد. نوآ همون موقع وارد حموم شد. از اندریا پرسید که مامان مری کجاست؟ چرا خبری ازش نیست؟ ولی یه لحظه احساس کرد که اندریا یک مدلی داره نگاش میکنه. به سرعت میاد از اون اتاق، از حموم در واقع خارج شه، ولی اندریا تونست سریع بگیرتش و بعد از اینکه غرقش کرد اون رو هم توی وان رها کرد. بعد از قتل‌ها اندریا با پلیس تماس گرفت و گفت که نیاز داره یک آفیسر بیاد خونش، ولی دلیلش رو نگفت. بعدش به راسل زنگ زد و گفت که باید فوراً برگردی خونه. توی زمان قتل نوآ 7 ساله بود، جان 5 ساله، پاول 3 ساله، لوک 2 ساله و مری 6 ماهه. بریم تا براتون رسیدن پلیس رو تعریف کنم. چند دقیقه بعد صدای آژیر ماشین پلیس توی محله پیچید. ماشینا یکی یکی کنار خونه کوچیک این زوج پارک کردن. 2 افسر از ماشین پیاده شدن، به سمت در رفتن. در باز بود، انگار که یه نفر منتظرشون بود. وقتی وارد شدن خونه بسیار عجیب ساکت بود. یه جور سکوت که مو به تن آدم سیخ میکنه. افسر اول از یه راهروی باریکی عبور کرد. اندریا رو دید که وسط اتاق نشسته بود، بدون هیچ حرکتی خیره شده بود به زمین. بهش میگه که خانم، ولی اندریا جواب نمیده. فقط با دستش به سمت حموم اشاره میکنه. افسر یکم مکس میکنه، تردید داشت، قدم برمیداره، در حموم باز میکنه. همین که چشمش به وان حموم میفته سر جاش میخکوب میشه، نفسش بند میاد. 5 بچه کوچیک بی حرکت توی آب سرد شناور بودن. انگار که یک کابوس رو داره تماشا میکنه. افسر دوم که پشت سرش بود بهش نزدیک شد، گفت چی شده؟ و جواب افسر اولی یک نگاه پر از شاک بود. از اون طرف راسل با سرعتی که واقعا هیچ وقت توی عمرش اینجوری رانندگی نکرده بود در حال رانندگی کردن به سمت خونه بود. یه حس بدی داشت، حالتی بودش که احساس میکرد این بار که اندریا باش تماس گرفته، این تماس، صدای اندریا، همه چی فرق میکرد. شاید به خاطر اینکه خونه خیلی ساکت بود، صدای بچه‌ها رو پشت تلفن نشنیده بود، نمیدونم، این حدس منه. به سرعت رانندگی میکنه، چند تا چراغ قرمز رو مجبور میشه رد کنه. به محض اینکه میرسه دم خونه از ماشین میپره بیرون. خب ماشین های پلیس رو میبینه، شروع میکنه فریاد زدن که اندریا، بچه هام کجان؟ آها، حالا الان یادت افتاد فریاد بزنی. اون موقعی که همه چی به کتفت بود و میگفتی پشت سر هم ما باید بچه دار شیم و نه همسر من اصلا درگیر افسردگی نیست و فقط به خودت و کارت اهمیت میدادی، بچه ها عزیز نبودن. الان که به قتل رسیدن، مردن، یهو عزیز شدن. اندریا هنوز همونطوری تو اتاق نشسته بود. دستبندا رو به مچش میزنن و از خونه بیرون میارنش. وقتی که داشتن این کارا رو میکردن هیچ مقاومتی نکرد. همسایه ها از پشت پنجره ها و داخل خیابون نگاه میکردن صحنه رو. یکیشون زیر لب وقتی که فهمید اندریا بچه هاش رو توی وان خفه کرده، زیر لب گفت این غیر ممکنه، اندریا واقعا مادر مهربونی بود. پلیس شروع میکنه همه جا رو خط کشی کردن. محقق ها با لباس های سفید از خونه بیرون می اومدن، وارد خونه می شدن. کم کم خبرنگارا شروع کردن به جمع شدن توی خیابون. هیچ کس نمیدونست دقیقاً چی شده، ولی یک خبری مثل بمب همه جا ترکیده بود. مادری 5 کودک خود را در خانه غرق کرد. راسل هنوز همونجا روی پله ها نشسته بود. به خونه ساکت و تاریک خیره شده بود و فهمید که توی اون لحظه زندگیش برای همیشه عوض شده. نقشی که شستشوهای مغزی مایکل و ریچل، کمکاری دکتر سعید و بی‌مسئولیتی راسل توی این تراژدی داشتن واقعا غیر قابل انکاره. روانپزشکایی که با اندریا در ارتباط بودن، از جمله دکتر استاربرنچ، گفته بودن که اون بیمارترین کسی بود که ما در تمام طول سابقه کاریمون دیده بودیم. اندریا محاکمه میشه و با اینکه از نظر اکثریت مردم هیئت منصفه باید رأی جنون رو بهش میدادن، اندریا به
کپیتال مردر متهم شد و گناهکار شناخته شد. یعنی باید به عنوان مجازات برای قتل‌هاش توی یک دادگاه معمولی حکم اعدام می‌گرفت. وکیلش تلاش میکنه که درخواست حکم اعدام رو تبدیل کنه به حبس ابد و این اتفاق هم میفته. حکمش رو تغییر میدن به حبس ابد بدون امکان درخواست آزادی مشروط. دکتر سعید انچوچک توی دادگاه ها میاد و تمام مدت تو دادگاه ها میگفت که آخه من فکر نمی کردم که اندریا سایکوز باشه و توهم داشته باشه. اما قرار نبود تیم وکلای اندریا بیخیال شن. خیلی داشتن تلاش میکردن برای پروندهش و مدام درخواست تجدید نظر روی حکم ها میزدن، چون که گفتن اندریا از نظر روانی واقعا مشکل داره و نباید براش دادگاه های معمولی که برای آدم های دیگه برگزار میشه رو برگزار کرد. این اتفاق هم میفته و قرار میشه که توی مثلا چندین ماه آینده دادگاه یک محاکمه جدیدی برای اندریا برگزار کنه. اون رأی کپیتال مردری هم که بهش داده بودن رو از روش برمیدارن به خاطر بیماری روانی که درگیرش بوده. 20 سال بعد از محاکمه وکیل اندریا به اسم جورج پارتم حاضر شد با رسانه‌ها در مورد تجربیاتش از این کیس صحبت کنه، مصاحبه کنه و داستانی رو تعریف کرد که خودش رو برای سالیان سال تحت تاثیر قرار داده بود. گفت من دوست دارم این داستان به گوش بقیه هم برسه. جورج وکیلش هیچ وقت اولین باری که اندریا رو دید و حرفایی رو که توی اون اولین دیدار اندریا بهش زده بود رو میگه فراموش نمی‌کنم. از جزئیات پرونده موکلش خبر داشت، میدونست که چه سختی هایی رو متحمل شده. متاسفانه میدونست که رسانه ها قراره چقدر اندریا رو قضاوت کنن و اخبار غلط در موردش پخش کنن و حالا باید برای برقراری عدالت توی این پرونده می جنگید. میگه که من زنی رو می دیدم که از درون شکسته و حتی نمیتونه درک کنه که چه کاری انجام داده. وقتی که حتی الان بعد از گذر 20 سال به قتل بچه‌هاش فکر میکنه، درک کاملی ازش نداره، نمیتونه بپذیره که این چه کاریه که انجام داده. چشمهای اندریا خسته و اشک‌آلود بودن. سالها بود که داشت با توهمات و صداهای توی مغزش می جنگید و به خاطر شرمی که جامعه به بیماری‌های روانی میده سعی می کرد بیماریش رو مخفی کنه. در واقع اندریا کاملا اسکیزوفرنی داشت. این بیماری باعث شده بود که اون زندگی و بچه‌هایی که توی این دنیا بیشتر از هر کس دیگه دوستشون داشت رو از دست بده. اندریا توی دیدار اول فقط یک جمله به وکیلش گفته بود. دست وکیلش رو گرفته بود و بهش گفته بود منو تنها نذار. ببینید چقدر احساس تنهایی و طرد شدن داشت در تمام طول زندگیش. هیچ کس سلامت روان اندریا رو جدی نگرفته بود. زمانی دیگه همه میان و تازه مشکلات روانی اندریا رو جدی میگیرن که دیگه خیلی دیر شده بود و کار از کار گذشته بود و اندریا بچه‌هاش رو به قتل رسونده بود. با این حال توی سال 2003 یک قانون جدیدی وضع میکنن و اسمش رو هم میذارن قانون اندریا. این قانون چیه؟ طبق این قانون پزشک‌ها موظفن به تمام خانم‌هایی که تازه زایمان انجام دادن در مورد افسردگی پس از زایمان آگاهی کامل بدن، بهشون بگن که زایمان چه خطراتی رو بعدش به همراه داره از نظر منتالی و فیزیکی و برای درمان بیمارانشون برای درمان مراجعه کننده بگیم بهتره تلاش کنن. همینطور پرونده اندریا جزو یکی از پرونده‌های خیلی معروفی شد که محقق‌های زیادی روی پرونده شروع می‌کنن به تحقیق کردن، ریسرچ انجام دادن تا بتونن با علم و اطلاعات بروز از اتفاق افتادن چنین حوادث ناراحت کننده‌ای در آینده جلوگیری کنن. راسل توی آگوست سال 2004 درخواست طلاق داد. ادعاش هم این بود که از روز قتل به این ور اون و همسرش به عنوان یک زوج با هم زندگی نکردن و دیگه نمیخواد که این زندگی رو ادامه بده. توی 17 مارچ 2005 یک سال بعدش تقریبا راسل و اندریا به طور رسمی از هم طلاق گرفتن و بلافاصله راسل شروع کرد به دیت کردن با خانومی به نام لارا آرنولد.
راسل و لارا توی 25 مارچ 2006 یعنی باز یه سال بعدش با هم ازدواج کردن، صاحب یک پسر شدن، اما این ازدواج هم دوام نیاورد و لارا توی سال 2015 درخواست طلاق کرد. مایکل و همسرش، این زوجی که تمام مدت انقدر روی روان اندریا داشتن کار میکردن، هرگز هیچ جرمی بهشون تعلق نگرفت، به زندگیشون راحت دارن ادامه میدن. دکتر سعید هم هیچ حکمی نگرفت، فقط مثل شلغم فرنگی اومد وایساد یه سری چرت و پرت گفت و بعدش هم رفت و اندریا موند و زندان و 5 تا بچه‌ای که از دنیا رفتن. این رو هم بهتون بگم، اندریا به جای زندان رفته به بیمارستان روانی، اونجا منتقلش کردن. همچنان هم که من دارم برای شما این پرونده رو کاور میکنم توی بیمارستان روانی بستریه و تحت مراقبت‌های پزشکیه و فکر نمی‌کنم هرگز بتونه از این مرکز بیاد بیرون. حالا سوای 5 تا قتلی که انجام داده، موضوع منتال هلتشه. مثل روال همیشگی بریم تا چند ثانیه راجع به قربانی‌های این پرونده با هم صحبت کنیم و بعد با هم خداحافظی کنیم. 20 جون 2001 خونه‌ای که یه روز پر از خنده و شادی بود توی سکوتی تلخ فرو رفت. 5 تا کودک معصوم بیخبر از دنیای بزرگ و بیرحم قربانی صداهایی شدن که هیچ کس جز مادرشون نمیشنید. وان سرد خواب آخرشون شد، خوابی که دیگه هیچ وقت تموم نشد. شاید اگر دنیا حواسش به نشونه ها بود، اگر صدای کمک مادرشون شنیده میشد، این داستان جور دیگه ای تموم میشد. یادشون زنده و گرامی. ممنون که تا اینجا، تا انتهای پرونده با من همراه بودید. اگر هنوز دارید تصویر من رو میبینید یا صدای من رو میشنوید، یعنی واقعا باحالید و بی نهایت بابت همراهیتون خوشحال و قدردانم. پرونده امروز واقعا دردناک بود، نشون میده که چقدر مشکلات روانی میتونه حتی گاهی خطرناکتر از مشکلات فیزیکی باشه در آدمها، اما متاسفانه به مشکلات فیزیکی بسیار اهمیت داده میشه توسط اطرافیانمون، اما مشکلات روانی نه. همین الان که دارید این ویدیو رو میبینید، چند نفرتون شاید مشکلاتی دارید، مثلا دیسوردرهایی دارید یا افسردگی دارید و روتون نمیشه به اطرافیانتون بگید، روتون نمیشه و همش لبخند میزنید و تظاهر میکنید که حالتون خوبه. ولی جز اینه که اگر دستتون بشکنه، مثلا پاتون بشکنه، سرما بخورید، خیلی راحت به اطرافیان میگید، اصلا استوری میذاریم ما ازش، دستمون شکست، یعنی اصلا خجالتی که نداریم هیچ. خوشحال هم میشیم به اطرافیانمون بگیم که ما الان یه شرایط خاصی داریم و مثلا به خاطر این شکستن دست باید مرخصی بگیریم، به خاطر این شکستن دست کارامون عقب میفته، یا حالا هر مثال دیگه ای. این دنیای تلخیه که ما داریم توش زندگی میکنیم و من خیلی تلاش میکنم وقتی به چنین پرونده هایی برخورد میکنم همه جزئیات رو بگم و این موضوع رو یادآوری کنم که مهمه ما به سلامت روان خودمون و اطرافیانمون اهمیت بدیم. به امید این که دنیا در آینده امن‌تر باشه و بیماری‌های روانی بیشتر جدی گرفته شه. مرسی با من همراه بودید. اگر که چنل من رو هنوز سابسکرایب نکردید و پرونده های جنایی رو دوست دارید، دعوتتون میکنم به زدن دکمه سابسکرایب و حتما برای من کامنت بذارید. تا پرونده بعدی، بدرود.